با رومیان باب 5 شروع رومیان باب 5 رو با هم دیگه می‌خونیم. آیات which chapter is it? Romans chapter 5 and verses 1 to 11. یک تا 11. رومیان باب 5 آیه 1 تا 11. چرا میخوام؟ رومیان کی میخواد؟ تو درخواست بده از Thank you sister. رومیان بچه صفحه 1465 رومیان باب 5 آیه 1 تا 11. پس چون از راه ایمان پارسا شمرده شده ایم به واسطه خداوند به واسطه سرورمان عیسی مسیح از صلح با خدا برخورداریم ما توسط او و از راه ایمان به فیضی دسترسی یافته ایم که اکنون در آن استواریم و به امید سهیم شدن در جلال خدا فخر می‌کنیم. نه تنها این بلکه در سختی‌ها نیز فخر می‌کنیم زیرا می‌دانیم که سختی‌ها بردباری به بار می‌آورد و بردباری شخصیت را می‌سازد و شخصیت سبب امید می‌گردد و این امید به سرافکندگی ما نمی‌انجامد زیرا محبت خدا توسط روح القدس که به ما بخشیده شد در دل‌های ما ریخته شده است. هنگامی که ما هنوز ناتوان بودیم مسیح در زمان مناسب به خاطر بیدینان جان داد. حالا که به ندرت ممکن است کسی به خاطر انسانی پارسا از جان خود بگذرد هرچند ممکن است کسی را این شهامت باشد که جان خود را برای انسانی نیک بدهد اما خدا محبت خود را به ما این گونه ثابت کرد که وقتی ما هنوز گناهکار بودیم مسیح در راه ما مرد پس چقدر بیشتر اکنون که توسط خون او پارسا شمرده شده ایم به واسطه او از غضب نجات خواهیم یافت زیرا اگر هنگامی که دشمن بودیم به واسطه مرگ پسرش با خدا آشتی داده شده ایم چقدر بیشتر اکنون که در آشتی هستیم به وسیله حیات او نجات خواهیم یافت. نه تنها این بلکه ما به واسطه خداوند به واسطه سرورمان عیسی مسیح که توسط او از آشتی برخورداریم در خدا نیز فخر می‌کنیم. So, Jesus Christ, the ultimate sacrifice. پس عیسی مسیح یک قربانی دائمی بود برای ما. Brother John. Good afternoon, everybody. Assalamu alaikum. I could have said that myself. Assalam Astrafair. Astrafair. And we're done now. All right, so we're going to think about Jesus having made the ultimate, the greatest ever sacrifice. خب امروز ما در مورد مسیح صحبت می‌کنیم که یک قربانی دائمی برای ما بود. Now, I think the greatest sacrifice I can offer is to offer my life for somebody else. فکر می‌کنم دیگه بالاترین حد هدیه و بخشندگی به یک نفر میتونه این باشه که برای من میتونه باشه که جون خودم رو در راه اون فرد بدم. But amazingly, Jesus' sacrifice is much greater than that. ولی قربانی شدن عیسی خیلی بیشتر از اون چیزیه که من میتونم انجام بدم. So let's have a look in our Bibles then in Romans chapter 5 and verse 6, please. خب بذارید حالا به کتاب مقدسمون نگاه بکنیم. رومیان باب 5 و آیه 6. Should I read it? Yes, please. هنگامی که ما هنوز ناتوان بودیم مسیح در زمان مناسب به خاطر بیدینان جان داد. You see, it would be amazing sacrifice for someone to give their life for their friend. خب حالا میگن شاید اونقدر به قول خودمون خفن نباشه که شما در راه یه دوست میتونستون رو بدید یا خوب. But Jesus died for the ungodly. ولی عیسی مرد برای کسایی که هیچ ایمانی هیچ اعتقادی نداشتن. Okay, verse 7, please. آیه 7. حالا که به ندرت ممکن است کسی به خاطر انسانی پارسا از جان خود بگذرد هرچند ممکن است کسی را
این شهامت باشد که جان خود را برای انسان نیک بدهد. Okay, so this verse tells us that maybe someone could be persuaded to die in following some good man. این آیه داره میگه حالا شاید یه نفر پیش بیاد که بخواد خودش رو قربانی کنه در راه یک انسان خوب. Okay, but Jesus died for sinners. ولی عیسی برای گناهکاران مرد. Okay, verse 8, please. آیه 8. اما خدا محبت خود را به ما این گونه ثابت کرد که وقتی ما هنوز گناهکار بودیم مسیح در راه ما مرد. You see the contrast then, that someone could give their life for their friend and that would be remarkable, but Jesus gave his life for sinners. خب حالا این مقایسه رو ببینید. ما گفتیم که یه نفر بخواد برای یه آدم خوبی بمیره خیلی کار بزرگیه. حالا به این توجه بکنید که عیسی برای گناهکاران مرد. And verse 10, please. آیه 10. زیرا اگر هنگامی که دشمن بودیم به واسطه مرگ پسرش با خدا آشتی داده شدیم، چقدر بیشتر اکنون که در آشتی هستیم به وسیله حیات او نجات خواهیم یافت. Did you see that then? So Jesus died for his enemies. دیدید اینجا عیسی به خاطر دشمنانش مرد. So if you hear someone say, well, the greatest sacrifice will be to give your life for your friend, no. The greatest sacrifice will be to give your life for your enemies. پس اگر کسی بهتون گفتش که بزرگترین قربانی که میتونید انجام بدید اینه که جونتون رو در راه یک انسان خوب یا دوستتون بدید، و بگیم که اینطور نیست. بزرگترین قربانی اینه که در راه دشمنتون این جونتون رو فدا کنید. You see then how we're taught from these verses here in Romans what an awesome, what a great sacrifice it was that Jesus made. خب از این آیاتی که توی رومیان خوندیم میتونیم ببینیم که چه قربانی بزرگی عیسی برای ما داده، خدا برای ما داده. So let's think for a minute then about why Jesus had to make such a great sacrifice. خب حالا بیایید ببینیم که اصلا چرا عیسی اومده و یک همچین قربانی بزرگی رو به ما داده. And I want to introduce to you two principles. و میخوام به دلایلش رو شما معرفی کنم. The first principle is that a sacrifice is necessary after sin. اولین دلیلش اینه که قربانی دادن بعد از انجام گناه اجباریه. And the second principle is that that sacrifice must include blood being spilled. و دومین موضوع اینه که دومین موضوع مهم اینه که توی اون قربانی ها، یعنی وقتی میخواید قربانی بدید حتما باید خونی ریخته بشه. Now I'm now going to show you those two principles working their way through our Bibles. خب حالا میخوام بهتون توی کتاب مقدسمون نشون بدم که این دو تا دلیل اتفاق افتادن و چرا بودن. So let's turn back in our Bibles to Genesis chapter 3. خب به پیدایش باب 3 میریم. So Adam and Eve have disobeyed God, they have sinned. خب آدم و حوا از خدا سرپیچی کردن و گناه انجام دادن. And Adam and Eve tried to provide their own sacrifice for their sin. و اونا سعی کردن که قربانی خودشون رو بدن به خاطر گناهی که انجام دادن. Verse 7, please. آیه 7 رو می‌خونم براتون. آنگاه چشمان هر دوی آنها باز شد و دریافتند که عریانند. پس برگ‌های انجیر به هم دوخته لوت‌ها برای خویشتن ساختند. So you see how they tried to cover their sin by sewing fig leaves together. خب حالا اینجا می‌بینید که اونا چطور تلاش می‌کردن که گناهانشون رو بپوشونن با در واقع اون برگ درخت انجیر که به هم گره می‌زدن. So that meets principle 1, that after sin there must be a sacrifice. خب پس اینجا می‌بینیم که اون دلیل اولمون اومد که بعد از انجام هر گناه باید قربانی وجود داشته باشه. But it does not meet principle 2, that that sacrifice must include blood.
ولی مسئله دوم رو نداشت، گزینه دوم رو نداشت که گفتیم هر قربانی باید خون هم داشته باشه داخلش. So God provided the right sacrifice for them. پس خدا برای اونها قربانی درست رو آورد. Verse 21, please. آیه 21. یهوه خدا پیراهن‌هایی از پوست برای آدم و زنش ساخت و ایشان را پوشاند. Okay, so God provided them with animal skins to cover themselves. از خدا براشون لباسهایی از پوست حیوانات آفرید تا بتونن بدنشون رو بپوشونن. So they had a cover for their nakedness, they have a cover for their sin. پس اونها یک پوششی بر عریانیشون داشتن، یک پوششی بر گناهانشون. And this time, well, blood had to be spilt for when the animal was killed to provide the skin. خب این دفعه حتما خون از بدن اون حیوانات خارج میشد زمانی که قربانی میشدن تا بتونن پوستشون رو بکنن برای لباس. So it's here in Genesis 3 that these principles are established. پس اینجا توی پیدایش باب 3 می‌بینیم که این دوتا در واقع دلیل اتفاق افتادن. Now in Genesis chapter 4 we have the account of Cain and Abel. و حالا توی پیدایش باب 4 داستان هابیل و قابیل رو داریم. And both Cain and Abel brought their sacrifice to God. و هابیل و قابیل هر دوشون در واقع قربانی شدن برای خدا. And God accepted Abel's sacrifice but rejected Cain's. ولی خدا قربانی هابیل رو قبول کرد ولی با قربانی هابیل رو نه. And the reason for that was because Cain's sacrifice did not include blood being spilt. It did not meet the two principles. خب قربانی قابیل رو قبول نکرد اشتباه گفتم و دلیلش هم این بود که قربانی که قابیل انجام داده بود داخلش خون وجود نداشت، یعنی خونریزی نبود به قربانیش. Can we read please verses 3 to 5? آیات 3 و 4 رو بخونیم. پس از چندی قائن یا هم قابیل هدیه‌ای از محصول زمین برای خداوند آورد، ولی هابیل از نخست‌زادگان گله خویش و از بهترین قسمت‌های آنها هدیه‌ای آورد. خداوند هابیل و هدیه او را منظور داشت. Okay, so Cain's offering was the fruit of the ground, which did not involve blood having to be spilt. خب اینجا می‌بینیم که قابیل اومد و یک قربانی داد که قاعدتاً به خاطر خونی ریخته نشد روی زمین. But Abel brought the firstborn from his flock, and of course that meant that blood had to be spilled. ولی هابیل اومد و این قربانی رو از اولین گوسفند به دنیا اومده، اولین حیوان به دنیا اومده در گله‌اش داد و خب قاعدتاً خونی ریخته شد روی زمین. So the two principles remain intact. خب پس هر دو گزینه اتفاق افتاده. That after sin there has to be a sacrifice, and that sacrifice has to include blood being spilled. بعد از انجام هر گناه باید قربانی باشه و هر قربانی برای هر قربانی باید خون ریخته باشه. Now many years later God's people were in the wilderness and God gave them the law through Moses. و خب خیلی سالها بعد از اون که مردم در کنار هم دیگه اون سرزمین ها رو درست کردن و زندگی کردن، خداوند شریعت موسی رو داد، شریعت رو داد به موسی. And these principles did not change. Those principles are also there in the law that God gave through Moses. و این قوانین تغییر نکردن و توی شریعت موسی بودن. Let me show you an example in Leviticus chapter 4. خب بذارید یک نمونه توی لاویان باب 4 بهتون نشون بدم. Leviticus 4, can we read please verses 1 to 4? خب لاویان باب 4 آیات 1 تا 4 رو براتون میخونم. قربانی گناه.
خداوند موسی را خطاب کرده گفت به بنی اسرائیل بگو اگر کسی ناخواسته گناه ورزد و یکی از اموری را که خداوند انجام آن را منع کرده است به عمل آورد، اگر گناه از کاهن مسح شده سرزده باشد و بدین گونه قوم تفسیر کار شده باشند، باید به جهت گناهی که مرتکب شده است گوساله نرینه‌ای بی‌عیب از رمه به عنوان قربانی گناه به خداوند تقدیم کنند. گوساله را نزد در خیمه ملاقات به حضور خداوند بیاورند و دست خود را بر سر گوساله نهاده آن را در حضور خداوند ذبح کنند. So if a person sins, they have to bring a sacrifice, and that sacrifice is an animal. خب پس اگر کسی گناهی انجام بده باید قربانی بده در راه خدا و اون قربانی باید یک حیوان باشه. Okay, now look at verses 13 to 15. خب حالا آیات 13 تا 15 رو براتون می‌خونم. اگر همه جماعت اسرائیل ناخواسته خطایی ورزند و این امر از نظر جماعت پوشیده باشد و آنها یکی از اموری را که خداوند انجام آن را منع کرده است به عمل آورده تقصیر کار شوند، چون گناهی که مرتکب شده اند معلوم گردد، جماعت باید گوساله نرینه‌ای به عنوان قربانی گناه تقدیم کنند. پس آن را به مقابل خیمه ملاقات بیاورد و مشایخ جماعت در حضور خداوند دستهای خود را بر سر گوساله بگذارند و گوساله در حضور خداوند ذبح شود. So if all of the people sin, then they need to bring a sacrifice, and the sacrifice needs to be an animal. پس اگر همه اونها یک گناهی انجام بدن، همه اون جامعه گناهی انجام بدن، باید یک قربانی بدن و اون قربانی باید یک حیوان باشه. And verses 22 to 24, please. آیات 22 تا 24. اگر رهبری گناه ورزد و ناخواسته یکی از اموری را که یهوه خدایش انجام آن را منع کرده است به عمل آورد و تقصیر کار گردد، چون گناهی که مرتکب شده است بر او معلوم شود، باید بز نر بی‌عیبی به عنوان قربانی تقدیم کند. او باید دست خود را بر سر بز بگذارد و آن را در محلی که قربانی تمام‌سوز را در حضور خداوند ذبح می‌کنند ذبح نماید. این از قربانی گناه. And even if a leader of the people sins, then he too must bring a sacrifice, and the sacrifice must be an animal. خب و حتی اگه رهبر یک کشور، یک در واقع گروه یک اشتباهی انجام میداد، اونجا هم باید یک قربانی میدادن و اون قربانی باید یک حیوان بود. Do you see these two principles then, that after sin there must be a sacrifice, and that sacrifice must involve blood being spilled? خب میتونید ببینید دیگه اینجا اون دو دلیلی که ازش صحبت کردیم رو که بعد از هر گناهی باید یک قربانی باشه و هر قربانی هم باید یک خون ریخته بشه باشه. Now, later in our Bibles, the prophet Isaiah was inspired to write about a person that would be a sacrifice for sin. خب حالا جلوتر در کتاب اشعیا به ما این اشاره میشه که یک قربانی بزرگتری به وجود میاد که یک شخص هستش، یک انسان. Isaiah chapter 53. خب اشعیا باب 53. Now this chapter is all about a person that will be a sacrifice, not an animal, but a person. خب تمام این بخش این باب درباره شخصی هستش که قربانی میشه، درباره یک حیوان صحبت نمی‌کنه. Excuse me, brother, which chapter did you say? 53. 53. Wow. Could you read all of them? خب کل باب 53 رو میخونم. چه کسی پیام ما را باور کرده و بازوی خداوند بر که مکشوف گشته است، زیرا در حضور وی چون نهال و همچون ریشه‌ای در زمین خشک خواهد بود. او را نه شکل و شمایلی است که بر او بنگرید و نه ظاهری که مشتاق او باشید. خوار و مردود نزد آدمیان
مرد درد آشنا و رنج دیده، چون کسی که روی از او بگرداند خار گشت و به حسابش نیاوردی. حالا که رنجهای ما بود که او بر خود گرفت و دردهای ما بود که او حمل کرد، اما ما او را از جانب خدا مظلوم و از دست او مصدوم و مبتلا پنداشتیم. حالا که به سبب نافرمانی‌های ما بدنش سوراخ شد و به جهت تقصیرهای ما له گشت، تأدیبی که ما را سلامت بخشید بر او آمد و به زخم‌های او ما شفا می‌یابیم. همه ما چون گوسفندان گمراه شده بودیم و هر یک از ما به راه خود رفته بود، اما خداوند تقصیر جمعی ما را بر وی نهاد. آزار و ستم دید اما دهان نگشود، همچون بقره‌ای که برای ذبح میبرند و چون گوسفندی که نزد پشم برنده اش خاموش است همچنان دهان نگشود. با محاکمه ظالمانه برده شد. چه کسی از نسل او سخن تواند گفت؟ زیرا او از زمین زندگان منقطع شد و به سبب نافرمانی قوم من مظلوم گردید. گرچه هیچ خشونت نلرزید و فریب در دهانش نبود. قبرش را با شریران تعیین کردند و پس از مرگش با دولتمندان. اما خواست خداوند این بود که او را له کرده به دردها مبتلا سازد، چون جان خود را قربانی گناه ساخت. نسل خود را خواهد دید و عمرش دراز خواهد شد و اراده خداوند به دست وی به انجام خواهد رسید. ثمره مشقت جان خویش را خواهد دید و سیر خواهد شد. خادم پارسای من به معرفت خود سبب بسیاری را پارسا خواهد گردانید، زیرا گناهان ایشان را بر خویشتن حمل خواهد کرد. بنابراین من نیز او را در میان بزرگان نصیب خواهم داد و غنیمت را با زورآوران تقسیم خواهد کرد، زیرا جان خویش را به کام مرگ ریخت و از خطاکاران شمرده شد. او گناهان بسیاری را بر دوش کشید و برای خطاکاران شفاعت می‌کند. آمین. So this chapter then is all about a person that would be the sacrifice for sins. خب تمام این باب درباره شخصی هستش که قربانی شد برای گناهان ما. Now turn to your New Testament to John chapter 1 verse 29. خب حالا به عهد جدید میریم. یوحنا باب John 1:29. یوحنا 1 باب 29. اوکی. فردای آن روز یحیی چون عیسی را دید که به سویش میآید گفت این است بنده خدا که گناه از جهان برمی‌گیرد. So here we have Jesus identified as the person that would be the sacrifice for sin. خب اینجا اونجاست که عیسی به عنوان قربانی گناهان شناخته شد. Turn a few chapters later, chapter 3, verse 14. خب و به چند تا باب جلوتر میریم باب 3 آیه 15. تا هر که به او ایمان آورد حیات جاودان داشته باشد. You see then how as Jesus is introduced, he's introduced as the one that will be the sacrifice for human sins. پس داریم اینجا میبینیم که عیسی زمانی که معرفی شد به ما به عنوان قربانی بر تمام گناهان انسان‌ها معرفی شد. Let's read verse 16. آیه 16 رو بخونیم. زیرا خدا جهان را آنقدر محبت کرد که پسر یگانه خود را داد تا هر که به او ایمان آورد هلاک نگردد بلکه حیات جاودان یابد. So do you see how this thread works its way through our Bibles? پس دارید می‌بینید که چجوری این داستان داره توی کتاب مقدسمون داده شده. That you need a sacrifice after sin, and the sacrifice must include blood. بعد از هر گناه نیاز به یک قربانی داریم و هر قربانی نیاز به خون. And in the Old Testament, we had lots of animals that were sacrifices for sin. و توی عهد عتیق می‌بینیم که کلی حیوان بودن که
کشته شدن به خاطر گناهان ما. But now, in the New Testament, we have Jesus, a human sacrifice for sin. و حالا اینجا توی عهد جدید عیسی رو می‌بینیم که یک انسانه و قربانی میشه برای گناهان. And through Jesus' sacrifice, we can have forgiveness for our sins. و با قربانی که عیسی در راه ما داد که خودش بود، ما گناهانمون بخشیده خواهد شد. Okay, let's turn please to Colossians chapter 1. خب به کولوسیان می‌بینیم باب 1. بچه‌ها هر کی دلتون سعی صفحه شما بگید. Okay, verses 12 to 14. آیات 12 تا 14. پدر را شکر گویید که شما را شایسته سهیم شدن در میراث مقدسین در قلمرو نور گردانیده است، زیرا ما را از قدرت تاریکی رهانیده و به پادشاهی پسر عزیزش منتقل ساخته است که در او از رهایی یعنی از آمرزش گناهان برخوردار. So if we are baptized, then we have been translated or conveyed from the things of darkness to a wonderful hope of light in the future. خب پس وقتی ما تعمید میگیریم در واقع یک موجودی هستیم که تبدیل شده از یک موجودیتی در تاریکی به موجودیتی در روشنایی. And it's because Jesus is the sacrifice for our sins. و این به خاطر اینه که عیسی برای گناهان ما قربانی شد. So someone could say the biggest sacrifice you could make is to give your life for your friends. خب پس اینطوری مثلا میتونیم بگیم که اگه یه نفر بپرسی آقا بزرگترین قربانی که میتونیم بدیم چیه؟ اینه که بگه جون خودم رو در راه دوستم فدا کنم. We have Jesus who gave his life for everybody who wants to have part of the gospel. خب ما اینجا عیسی رو داریم که خودش رو قربانی کرد برای تمام افرادی که میخوان قسمتی از انجیل باشن. You see then how that Jesus' sacrifice is the greatest, the most powerful, the ultimate sacrifice that could ever have been made. و خب میتونیم حالا کاملا متوجه این بشیم که بزرگترین و این افضل قربانی که در واقع میشد داد این قربانی بود که عیسی در راه ما داد. This makes us happy, right? ما رو خوشحال می‌کنه، درسته؟ Yeah. Let's look at Romans chapter 8. خب به رومیان باب 8 می‌ریم. Romans chapter 8, verse 34, please. رومیان باب 8 آیه 34 صفحه 1470. کیست که محکومشان کند؟ مسیح عیسی که مرد بلکه برخیزانیده نیز شد و به دست راست خداست، اوست که برای ما شفاعت می‌کند. Right, so Jesus is the ultimate sacrifice because it is a sacrifice that deals with the sins of humankind. خب قربانی که عیسی داد، یعنی قربانی که عیسی بود، بزرگترین قربانی بود که برای تمام نسل بشر داده شد. But I want to make one more point. ولی یه نکته دیگه هم می‌خوام بهش اضافه کنم. And that is that Jesus' sacrifice is also the last sacrifice. که قربانی که عیسی شد، یعنی عیسی که قربانی شد، آخرین قربانی بود. Jesus' sacrifice of himself put an end to all of the animal sacrifices that happened under the law of Moses. در واقع با قربانی شدن عیسی یک انتهایی شد، یک پایانی شد بر تمام اون قربانی‌های اون حیواناتی که قربانی می‌شدن توسط شریعت موسی. Now this is explained to us in the letter to the Hebrews. خب در نامه عبریان چیزیه که این برای ما در واقع نشون داده شده. I'm going to give you 4 quotations close together in Hebrews just to show Bible teaching
that Jesus' sacrifice was the last one. خب 4 تا نشونه میخوام یادآوری کنم توی عبرانیان که به ما میگه که عیسی آخرین قربانی بوده. Okay, can we read verses 26 and 27? Sorry, chapter 7. Good spot. Yeah. Chapter 7, verse 26 and 27. خب عبرانیان باب 7 which verse? 26. 26 و 27 صفحه 1577. ما به چنین کاهن اعظم نیاز داشتیم، کاهن قدوس، بی‌عیب، پاک، جدا از گناهکاران و فراتر از آسمان‌ها. برخلاف دیگر کاهنان اعظم، او نیازی ندارد هر روز نخست برای گناهان خود و سپس برای گناهان او قربانی تقدیم کند، بلکه آنگاه که خود را تقدیم کرد، یک بار برای همیشه برای گناهان ایشان قربانی بود. You see how Jesus does not need to have to sacrifice daily because he sacrificed himself once. خب اینجا می‌بینیم که عیسی نیازی نبود که هر روزه بخواد یک قربانی بده، به خاطر اینکه در آخر خودش رو قربانی کرد یک بار برای همیشه. Okay, now chapter 9 and verses 11 and 12. خب حالا باب 9 آیات 11 و 12. اما چون مسیح در مقام کاهن اعظم آن امور نیکو ظاهر گشت که همکنون واقع شده اند، به خیمه‌ای بزرگتر و کاملتر داخل شد که به دست انسان ساخته نشده است و به دیگر سخن به این خلقت تعلق ندارد و به خون بزها و گوساله‌ها داخل نشد، بلکه یک بار برای همیشه به خون خود به قدس الاقداس داخل شد و رهایی ابدی را حاصل کرد. You see then again that Jesus sacrificed himself once, and having done so, has achieved redemption forever. و یه بار دیگه میتونیم اینجا ببینیم که در واقع عیسی اومد و خودش رو قربانی کرد یک بار و با همون یک بار آزادی و بخشش رو برای همیشه به میان ما آورد. Okay, now verses 24 to 28. حالا آیات 24 تا 28 رو می‌خونیم. زیرا مسیح به محرابگاهی داخل نشد که ساخته دست بشر و تنها شبیه محرابگاه حقیقی باشد، بلکه به خود آسمان داخل شد تا اکنون به نمایندگی از ما در حضور خدا ظاهر شود و نیز به آنجا داخل نشد تا خویشتن را بارها چون قربانی تقدیم کند، همانند کاهن اعظم که هر ساله به قدس الاقداس داخل می شود، آن هم با خونی که خون خودش نیست. زیرا در این صورت مسیح میبایست از زمان آفرینش جهان بارها رنج کشیده باشد، اما او اکنون یک بار برای همیشه در نقطه اوج تمامی اعصار ظاهر شد تا با قربانی خود گناه را از میان بردارد، همان گونه که برای انسان یک بار مردن و پس از آن داوری مقرر است. مسیح نیز پس از آن یک بار قربانی شد تا گناهان بسیاری را بر دوش کشد، دیگر بارها ظاهر خواهد شد، نه برای رفع گناه، بلکه تا آنان را که مشتاقانه چشم به راه اویند نجات بخشد. So Jesus was offered once to bear the sins of many people. خب پس یک بار برای همیشه عیسی این پیشنهاد رو به ما داد، این قربانی رو به ما داد برای گناهان مردم. Okay, fourth reference is in chapter 10, verse 10. خب چهارمین قسمتی که می‌خواستم چهارمین در واقع قسمتی که می‌خواستم بهش اشاره کنم باب 10 آیه 10 هستش. به واسطه همین اراده ما یک بار برای همیشه از طریق قربانی بدن عیسی مسیح تقدیس شدیم. Okay, I think it's quite conclusive from these verses then that Jesus' sacrifice is the last because it provides eternal redemption. خب فکر می‌کنم که کاملا قابل نتیجه گیری بعد از خوندن این آیات که بفهمیم عیسی آخرین قربانی بوده که برای آزادی و رهایی ما اومده. So Jesus' sacrifice was the best, the greatest, the most ultimate sacrifice there could ever be. پس قربانی که عیسی در راه ما داد بزرگترین، بی‌نقص‌ترین و بهترین قربانی بود که میشد برای ما داده بشه.
And it was the last sacrifice. That's why there's no more animals to be sacrificed. و خب قاعدتا آخرش هم بوده و دلیل اینکه ما دیگه حیوانات رو قربانی نمی‌کنیم همونه. It's wonderful. He died for you and for me, that we, though sinners, can have a wonderful hope before us. این خیلی عالیه به خاطر که برای من مرد، برای شماها مرد و خیلی خوبه که میتونیم یه امیدی داشته باشیم برای زندگی بهتر. Jesus said, "You are my friends if you do whatever I command you." و عیسی گفتش که شماها دوستان من هستید اگر کارهایی که به شما دستور دادم رو انجام بدید. So the lesson is simple, isn't it? پس درس خیلی راحته، می‌دونید؟ If Jesus has made such a huge sacrifice, then we need to follow in his commandments. عیسی برای ما یک قربانی بسیار بزرگ داد و فقط ما نیازه که اون رو دنبال کنیم. Amen. آمین.